دوستا و قومای گل سلام از پیش کسته ما سه ویدیو جور کدم که موضوعش کسته فلسفه بوده و بنیاد ازی ویدیو ها کسته بلینزی کتاب است که شما میگن بسیار یک ریزه تین کتاب است پاکت سایز کتاب شما کسته گفته میتونه دیگه شما خبر هستن که فلسفه کسته بسیار وسیع فیلد است و هر سبجکت هر موضوعش تو بگیری ولی زو کسته tons of کتاب شما کسته گرفته میتن و عموما فلسفه کسته شما که میگن مطلب کانسپت که منی زمای او گو باکل ما یا که مطلب ریشار اعلان یا که مثلا سر مارش کردوی دیگه باز د ذهن شما ما که یار تو چرا دوباره ازی چیزا کسته دوباره ازی سبجکت کسته ویدیو جورنی خب پیش ازی که مثلا ما جواب زیر بدم ما کسته اول میخوایم موضوع امروز نه ویدیو کسته بگم موضوع امروز نه ویدیو کسته رومانتیسیزم است و کسته چرا کسته رومانتیسیزم کسته منی یوروپ آمد منی مشرق کسته آمد و منی ازو کسته کدام فلسفه از منی علاقه از مو کسته مطلب اون مردمایی که مو میشناسه فامیلیار است اونار کی متاثر کرده در عنوان مثال علامه اقبال کسته زیاد از منی ازو کسته متاثر شده علاوه علامه اقبال مثلا شما اگر منی پاکستان کتشتن رنگ از موری دیگه شما میگن یک گلوگ رایترها هم کسته از کسته متاثر شده مثال طور پر منی پاکستان اونایی که دراما تو نه دور پی تی وی ال خماد نو دراما تو نه منم مطلب شاید مرگو 9 سال شده که من دراما شاید توقید نکرده باشم دیگه منی ازو کسته شما اشفاق احمد کسته میشناسین که مطلب از یک دیگه شخصیت که مثلا متاثر شده همونطور که علامه اقبال در یوروپ سفر کرده قد از ایدیاز کسته انترودیوس شده اما اشفاق احمد هم کسته در یوروپ ترول کرده و این ایدیاز کسته انترودیوس شده و زمزی خاطر دیگه این رومانتیسیزمی که مثلا کسته خاص طور پر پاکستانی ادب را کسته و پاکستانی سوچ را و فکر را کسته زیاد متاثر کرده بنیزو دیگه او کسته در منی یوروپ کسته یک از لحاظ ثقافتی ای رو مگه کسته کلچرال فیلیر مطلب یک کلچرال فیلیر بوده بس ما کسته دوباره ازی کسته مزید مگو مخالی کسته در رو میخوایم موضوع رو کسته انترودیوس کن بس وقت از منی ازی رومانتیسیزم و آدمی که از منی ازی کسته متاثر میشه و سوالایی که برو بدر منه از منی ازو کسته برای جواب ازو کسته یک فرد و فرد شما میشناسین و سیگمنت فراید است سیگمنت فراید کسته کوشش منه کسته برای یک تکنوکراتیک والا کسته چرکی ما ویدیو هر که سیریز چی جورنی برای دوستا کسته ما درو تقسیم منی یک کسته everyday سوالا کسته که تو برای زو کامن سنس استعمال نی یک طرسته که تکنیکل سوالا که تو برای زو کسته تکنوکراتس کسته هر فیلد کسته از خود خاص تکنیکا داره که برای زو استعمال منه دیگه مزو خاطر فراید شر که خودی از فیزیشین ترین شده دی از فیزیشین از بعد کسته او رفت ما کسته مزید دوباره ازی کسته مزید گپ میستم در دامنی ویدیو کسته در امتدادی ویدیو در انتکی ویدیو پیش موره لیکن ما صرف در او تاپیک رک انترودیوس کنم در زی لیاس کسته دیگه او خود خو مطلب مطلب یک تکنوکراتس بود زیلاس که فیزیشین بود دیگه مطلب دکتر دام زبان از ما کسته لیکن او کسته برای وقت که متاثر میشه از رومانتیسیزم بزو کسته کوشش نه برای یک تکنیکل جواب کسته برای زو کسته برو بدر کنه بز مو کسته مزید دوباره زو گپ میزنی خب ما مطلب موضوعات برایشم کسته کم تیت کردم بس مقصد از این ویدیو کسته نالی ما شما رو میگم مقصد چی ترسته که مقصد از منی که ما شمور کسته درباره رومانتیسیزم کسته پڑھاو کنم در عنوان یک فیلد کسته منیزی نئی کسته میخوایم شمور کسته درباره سیگمنت فراید پڑھاو کنم یا فر مثال ټاپیګایزر پڑھاو کنم یا فر مثال کسته چیزا لیکن ما خالی میخواستم بگم که در عنوان یک کلچرل موومنت در عنوان یک لیترری موومنت در عنوان یک انتلیکچوال موومنت در عنوان یک آرت موومنت رومانتیسیزم چرا آمد بعضی کسته شما میگن که یاری کسته تو کو چرکی هر از این فیلد که ما در رو گپش میزنیم اینا تمامش بنیادی ولی ریفلکشن اینا کسته تمامش د بنیادی سورس است تو مثلا اگر یک مسلکی بده من یک معاشره که بدر میشه مو تو اونی که انتلیکچوالز زو و آدمایی که اهل فکر است اونا کسته بریزو کوشش کنه نه صرف سوالا ریزنه بس از منی خود زو کسته یک دیگه گروش کسته کوشش جواب شرم کسته بیده و این چیز کسته منی معاشره از مو نیست اونور کسته ما میخوایم نشو بدم بس قد مثالا کسته و چرا ما میخوایم ایر کنم اینی کسته اصل مقصد این ویدیو است چرا ما میخوایم کنم از خاطر ازی چرا که ما پرسپکتیو آزرگی کسته میشه من ایزی بدم از خاطر ازی
کسته که مثلا ما بگیر تو خیلی سوال از منی زومی سینگه تو خیلی چیزایی که در منی یورپ او زمان اکسپریانس میشه هی در اون منی معاشره از ما در اکسپریانس میشه آماده ماده باریزی کسته گپ میزنه چرا مسئله آماده ماست مردم سنسیتیویتی کسته برای شومنه ما قد مثالاش مورد بزمگم لیکن منی زی ما در اون میگنی نه انتلیکچوالز از ما کسته سوالار بال و نه انتلیکچوالز ما کوشش جواب زور بیدن بس همزی خاطر چرا مقصد از این ویدیو زیادتر نوجوان دوست هسته بس ما میگم اگر شما میخواین که استمانی زی باین شما میخواین منی معاشره کنتریبیوت کن شما اینترستید هستین شما میگن یار ما میخوایم یک تینکر که است جور شنم بس ما اینجا که صرف میخوایم یک ریزه کامنتری کنم که از ولی تاپیک دور میشه لیکن امپورتنت هسته دوستا برای از مشوره از ما است در عنوان یک فرد که است در عنوان یک فرد قوم که است که فلسفه یا فر مثال رفلکشن یا تینکر جور شده پارت تایم ما همیشه کسته انکریج کنم چرا پارت تایم از خاطر از انکریج کنم که همیشه کسته مو وقت داره دیگه لیر وقت داره مطلب فارغ وقت داره که مطلب تو کسته برای یگو شوق کسته صرف کنی لیکن فول تایم ما از خاطر از اینمونم چرا که تمامی زی معاشره یا ازره کسته فامیلیش کسته لحاظی معاشری طور پر مو قد سترانگ نی و قد مضبوط نی و قد چیزا نی است بس همزی خاطر تو کسته اول باید فوکس امی است که تو خود سپورت بتنی فامیلی خود کسته سپورت کنی از او بعد اگر تو مطلب وقت داشتی فراغت بود بزو کسته پارت تایم تو فلسفر جور میشه که هم کوالیتی لایف از خود تو خوب میشه هم کوالیتی لایف فامیلی تو خوب میشه آدمایی که قد تو تابال میشه بلیزنا کسر انداز میشه هم تو برای معاشره کسته تو کنتریبیوت میتن ها او تیم تو میتنی فول تایم کسته فلسفر جورشنی تینکر جورشنی چیزا جورشنی وقتی که فرض مثال تو قص پیسه داشته باشی یا او قص ریسورسز و قص وسایل داشته باشی که تو ذره دی کار نشه یعنی فرض مثال کسته تو بیتنی فامیلیت سفر نکنه خود تو سفر نکنی گرد برت دیگه مردم تو در قراری کسته سپورت بیتن چرا که بعض مردم هست که مثلا قص سرمایه داره یا فرض مثال انگریزا میگه که فرض مثال کسته یک سورس اینکم داری که مطلب تو خواهم کسته او درو چاپ کدری پیسه کسته چاپ کدری است نه دین وال فرم سال گو کس رنتل پراپرتی داره یا فرم سال گو بیزنس داره که خود به خود کسته ران میشه بغیر از اینکه تو منی کسته پارتیسیپیشن داشته باشی به هر حال مطلب ما از بلی موضوع کم یک سایت رفتم از خاطر اینکه در نظر از ما آمد یک اهم موضوع است برای نوجوان دوستا کسته که پارت تایم فلسفر باشین کسته ما انکریج نمبر کسته لیکن اسکیلز امپورتنت است تکنیکل نالج کسته امپورتنت است در دور ما تاکه تو بتونی خود سستین کنی تاکه تو بتونی فامیلی سستین کنی تا سپورت کنی در دیگه زبان کسته خب موری کسته واپس تباری موضوع کسته نالی ما کسته امتر کی شما رو وعده کردم که ما کسته موضوع از ما رومانتیسیزم نیه یه تنی که مطلب ما شما رو توقع نکرد که مطلب ما بگم یار رومانتیسیزم منی لیتریچر چیز بود کی مطلب کانتریبیوت کرد کسته کانتریبیوشن از نه چیز بود من تیم از نه چیز بود من ایدیاز نه چیز بود افکت از نه کسته بله معاشره چیز بود امی طرف منی آرت کسته شما رومانتیسیزم کسته است آماده منی فلسفه هم کسته آماده دیگه موضوع از ما کسته اینی است موضوع از ما صرف است که رومانتیسیزم چرا کسته محسوس شد خب تمامی دوستا کسته خبر کامن نالج است جنرال نالج کسته ما بلکه بگم صحیح تر ترمینولوژی برایش کسته استعمال کردنی باشم خب شما خبر هستین که یورپ کسته اندستریال ریولوشن میشه و بنیاد از این اندستریال ریولوشن کسته ساینس است و شما خبر هستین که ساینس کسته چطور در وجود آمد دیگه در یورپ کسته شما درباره چیزا کسته خبر هستین رنسانس و غیره کسته شما خبر هستین من میخوایم اون موضوع کسته چیر کنم به هر حال ساینس کسته دمنه یورپ کسته روتس میگره ریشه میگره نوعی کسته دبله هر فیلد معاشره کسته مای و از دیل زی ساینس کسته تکنولوژی هایی که مای اونا کسته بنیاد اندستریز که میله اندستریز کسته معاشره هر کسته بدلینه طرز زندگی کسته بدلی میشه چرکی از پیش مردم خودشم خبر هستن من ریزه کمیونیتی بود زیاتر آبادی کسته من دهاتا کسته زندگی میکرد و اکثر مردم قد اگریکلچر کسته وابسته شما خبرن که اگریکلچر کسته پارت نیچر است تو قد جانورا کسته منی قد زمین وابسته است تو کسته قد پودا کسته پودا ما لفظ اردو استعمال شما کسته قد نباتات کسته قد حیوانات کسته شما سر و کار دارین قد زمین قد کو قد آو قد دریا قد لیک دیگه شما بیسیکلی قد نیچر کسته شما انسان کسته
رابطه داره دیگه. وقتی که اندستریال ریولوشن آمد دیگه مردم ها که زیادتر چیز خاطری بهتر پی، بهتر زندگی، بهتر چیزا دیگه نه طرف شهر مایی. وقتی که تو منی شهر مایی تو از منی نیچر کٹ میشه. تو شما خبر هستین منی ریزه ریزه اپارتمنت ها که زندگی نی تو دبلی روډای پکا که موری شاو تو اگر منی فیکٹری کار نه تو 8 9 घंटे که بازو نه که زیاد شفت کار نه زو کدم زیاد تو که روزانه کسته یا فرم سال کسته 5 روز دافته کسته که تو کار نمونی بند کمره کسته تو کار منی ده یک شاید کسته تو سالها کسته چیزا ندی برای تفریح گر تو گو روز فرم سال رفتی بلی گو کو رفتی مثلا مردم یار مو هایکینگ کدی یا فرم سال کسته تو گو روز رفتی یا گو فروت مرود کسته از منی باغ کسته چیندی یا فرم سال برای چکر رفتی گو لیک کسته گو بازی کدی یا بوتینگ کدی اچھا کدی یعنی مطلب مو برای تفریح کسته صرف مو کسته طرف نیچر موری ازی پیش کسته زندگی مردم که و نام میشه هر روز چقدر نیچر کسته تاوال بشد دیگه همزه خاطر نام گیار بشک ساینتیفیک چیزا خو ماه مطلب ساینس که ماد بنیاد تکنولوژی اندستریال ریولوشن آمد ای اقتصادی ترقی خود داد مردمار مرسار طور پر خوشحال کرد دیل ازی تکنولوژی سامانایی که ماد لایف رکست ایزی کرد بشک مطلب تو زمانی نیچر کٹ شدی لیکن شما خبر انستن دیگه علی تمامی کسته کمفرتیبل ایزی لایف تره دیگه خانه کسته تمپریچر کنترول است گاڑی تمپریچر کنترول آفیس یا جای کار تمپریچر تو کنترول تو نه گرمی یخی تو یت فهمیده کسته نمشه دویم کسته خوراک کسته تو فریمان است کالا کسته فریمان است برای مردم کسته باز مردم کسته از کار که مات فارغ خواو دیگه تایکله کسته یا که فرمسال تیوی تو اونه یا که گیم بازی نه یا که فرمسال کسته دیگه شما خبر استن گانا تو اونه یا مووی تو اونه دنوانی مثال کسته اینا پارتی ازی لایف است باز مردمایی که قد رومانتیک چیزا که داشت چیزی از نایمات کیار بشک مطلب لایف آسوده خماده آسودگی خمانیزی ماده لیکن مردم خوش نیه خوشی نمانده منی مردم سیتیسفاینگ نیه مردم کسته کم چیزاشته بزمزی خاطر او مردمایی که تعلق شی قد رومانتیسیزم بود اونا کسته د جایزی مگیاری ریشنل مایند که مطلب مو فوکس کی کده چر که ساینس کی امات مطلب اندستری که امات خلاجیکل دیگه ای ریشنل ای بنیاد چی ولی عقل است ساده زبان دیگه مطلب ای خطور آسوده میده لیکن ای طور خوش نگاه نمونه مطلب این مردم کسته خوشی بزمزو خاطر کسته اونا کسته مگیار مو دیگه حصه لایف هم کسته دیگه حصه انسان کسته دیگه حصه هم کسته انسان داره و حصه ایموشنل اکسپکت انسان است بزمزو خاطر کسته شما میگن رومانتیسیزم والا که ما او کسته د بلی اندیویژوال اکسپریانس رکسته اندیویژوال اکسپریانس رکسته د بلی کسیات فوکس نه بلی عشق کسته د عنوان مثال کسته بله جذبه کسته بله ایموشنز کسته بله هیرویسیزم بله هیرویک بودو مثلا اندیویژوال چیز است دیگه اگینست لاجیک هیرو بودو کسته برای اینکه که تو یک جمع رو بچاو کنی تو خود تو قربانی نخو هیرویک اکت کست یا هیرویزم خمیره مگنه که مثلا تو خود تو قربان نی برای جمع کسته خون مو یک هیرویک اکت است نه دیگه مثال کسته یا مثال دلیری نه بعض اوقات کسته دلیری سره د باد میده دیگه شما خودتون خبر هستین دیگه مثال اینی اکسپکتی چیزار که مردم امونه ایر تو د میگن من لیتریچر ایر کسته تو میگن من آرت کسته بعض اینی چیزای کسته رومانتیک چیزا کسته بری بعضی کسته من فلسفه خب ما امتر که ماش مور کسته گفتم که مثال کسته چر کسته یک کلچرال فیلیر است از خاطر ازی چر که مطلبی دبلی اندیویژوال چیزا که مونه کانسپت ازی مای که مثلا مید فلاسفرز کسته شما میگن منی لیتریچر کسته منی تیوی منی چیزا کسته شما میگن منی انگریز کسته البته کسته منی مغرب کسته البته ای چیز است شما میگن که یک فلاسفر است که دیونه یا مثال کسته یک ساینسدان است که اس پشتی خطرناک ماشینا کسته میگن شما منی کارتونا میگن منی انمی والا کسته یا مثال منی چیزا کسته موویا حتی کسته دوباره ازی شونه که گو ساینسدان است که میخواد گو خطرناک چیز کسته جور کنه تنها خود منی گو دنه لیب کسته منی ازی شیشته یا مثال گو ریچ آدم است که یا گو سیٹ آدم است که مثلا آدم هایر نه که گو تر چپکاری کنه گو چیز کسته پیدا کنه که مثلا دنیا تبانه یا مثال مردم تبانه یا مطلب خطرناک تکنولوژی کسته دوباره چیزام نه دیگه مطلب اینی کانسپت ایزی میड فلاسفرز کسته کانسپتی میड ساینسدان کسته کانسپتی یک مثال کسته
دیونه که است فلاسفر رنگ نیتشه وری که است یا فرم مثال گو دیونه آرتیست که است شما میگن که فرم مثال قزمنی آرت که ابزار میشه که سر روی خبری نیه از پروی معاشره که است کٹ میشه دیگه اینی چیزار که اینی کانسپت که است اینا تمام شوم ده تو مطلب هر سیمبلی که مطلب رومانتیسیزم را که شومونه هر چیز او افرادی که شومونه چای که مثلا آرتیست او میتونه ادیب باشه یا فرم مثال که است فلاسفر است یا ساینتیست است یا گو سیت آدم است که فرم مثال که است ای کارار که من تمام شی تقریبا دیونه است از من ازی که است دیگه امزو خاطر که است ایر که است یک کلچرال فیلیر است. خب دیگه یک مطلب یک ریزه انترودکشن شد پیش از اینکه مثلا که ما بگم که من مغرب جواب زیر که است چطور مده یا مطلب که است چیزا که است دل ازی چطور برو بدر شد یا فرم مثال که است سگمنت فراید که است فرم مثال چطور ازی متاثر شد و او چطور که است فیلد دکتری که است الکت بالکل یک نو فیلد که است اختراع کد بالکل یک مو که است گفته میتونه که مخترع یک نو فیلد که است بنیاد شد. دیگه پیش از او که معلوم بگم معول که است میخوایم ببرم طرفی علاقه از خودون خو وجه از خاطر ازی است چرا که اگر فر مثال ما که است صرف درباره رومانتیسیزم بگم شما بله یوتیوب یک بلوگ ویدیو که است پیدا میتونه من اینترنت پر است از لیترچر که است شما هر انواع اقسام کتاب میتونن آرتیکلز که است دربارهش پیدا میتونن که است از ما که بهتر تر شاید اکسپلین کنه برای شما که است لیکن مقصدی از ما که است اونی که ما شما رومانتیسیزم پیدا کن مقصد از ما است که ما شما یک چه نوجوان دوستار که است در این طریقه مطلب که است این گوار که است انترودیوس کنم که اونا برای نه ملموس باشه اونا لمس بیتن اونا که است ریلیت بیتن قدس نه اونا از منی معاشره خوش باشه تا که اونا رو مجبور کنه که اونا سوچ کنه. مقصد از این ویدیو همی است که تو مجبور کنه که تو رفلکت کنی مجبور کنه که تو سوچ کنی مجبور کنه که تو که است غور فکر کنی خالی تنی که مثلا تو یک فیکٹس که است جمع کنی خالی خبر باشه نامای کټ نامار خبر باشی که است امپورتنت ایونتس که است تو خبر باشی و برای از که است تو بوگی غرد دی و بوگی کیار ما مطلب چقدر کټه انټلیکچوالز هستم یا فرم سالما که است چقدر کټه دانشور هستم دیگه مقصد از گبانی مقصد از است که تو سوچ بی کنی رفلکت کنی سوچ کنی هر کس مطابق واسس خود که است. خب زیاد گپدم بیستم مور که است درباره که است تاپیک که است دیگه ما که است از پاکستان که است گپ میزم باز آخرش که است درباره حاضر که است کم میرم. خب من پاکستان که است شما خبر هستن که علامه اقبال کلو مردم که است تعریف شمونه کلو مطلب چیزا نه خوی ترست و جیشی مست که حکومت که است کلو پروموت نه دینوانی یک شاعری که فرم مثال که است و پاکستان را که است درباره خاودی ده به هر حال یک مفروضه است ما درباره زیاد گپ نمیزنم صرف اینی قصد میگم که مطلب علامه اقبال مای د یورپ کې مای برای خواندو که است شما خبر هستین د لندن خوانده و زوات که است د جرمنی مای د زو دور که اقبال خوانده د زو دور که است رومانتیسیزم که است بنی یورپ که است بسیار د جوش خروش که است بوده بزمزو خاطر اقبال که این جماعه یو که است از این کانسپت که است متاثر بشه بزمی ترکیب مطلب ما از رای ما که است دغدغه از ما که است سوچ و فکر از ما که است ریشه که میگیره بنیاد که میگیره بلی قوم از ما است بلی حاضر است ما میگم میگم قوم که است تایپای است در حالت زوال است سوچ و فکر از ما که است برای زو است بز اقبال که است د زو دور که است دغدغه از که است مسلمان بود و سوچ و فکر از میگن که مطلب مسلمان که است در حالت زوال است وقتی که د منی یورپ مای و تو من کیار این یک دوگانگیت است مطلب دوگانگیت خو نیه مطلب اصل است که دوگانگیت که است از خاطر گریشن متر که ماش مر گفتم که وقتی که اندستریال ایولوشن مای باز مردم او خام دیگه لایف تر فکر نه دیگه او لایف نی است باز مردم که است ناستالژیک میشه کلان ترین حصه رومانتیسیزم که است اون ناستالژیک بودوه که فرض مثال تو چرک لایف تو چینج شده یک تبدیلی که آماده یک چینج که آماده حالا تو برای زو که است تو ریاکت منی بس تو که است طرف پاست تو غنی طرف پاست تو از گلدن ایج تو منی بس تو از ناستالژیا مگر مو فرم سال منی زی اندستریال دور که مدرو زندگی منی یک مطلب مور خوش لایف نمیده بس تو که است چیکار نی میدیول ایجز را که است و دوری که مومگی سیاه تاریک دور یورپ است
اونی که است رومانتیسیسم، اونایی که متاثر از رومانتیسیسم است، اونا که است ایدئالایز نمیگه یار چی لایف بود مردم که است دزو دور سوبیگا بالم شدی تو که است شیر گاو باش میکردی شیر بوز باش میکردی ها و زوات که است تو مرافتی گوای خور که است رایم که بلی زمینه که فرم سال تو چوپانی میکردی و زوات مرافت بلی زمینه کار که پورا روز تو قد نیچر کار میکردی سلف سستیند و دمونیز که است پلاستیک پولوشن نبود، ایر پولوشن نبود، واتر پولوشن که است نبود. لیکن بعضی اونا که است گلوک چیزارم خو ایگنور نکرد از دور که است فیودال لارds که است زمین آون مکد کینگ زمین آون مکد اونا که است بلی مردم از ظلم مکد بغیر از اینکه تو معاوضه بده بلی از که است دو روز دفته تو فری کار میکردی 3 روز دفته تو فری کار میکردی تو فریدم آف موومنت نداشتی اگر تو گو خلاف از نه ایدیا میداشتی تو گردوی تو کٹ میکرد. به هر حال فاقه بود ناجوریا که است دبلیزو که است یک ولگود مردم که است بسیار سخت زندگی هم کردم رای مردم کوتا. به هر حال ما دیتیلش نمیگم شما خود از این دیتیل خبر هستین، لیکن ما خالی تو رو میگم یک کته گبز نکست ناستالژیا است که سونا طرف پاست ما خو اقبال ما د یورپ وقتی که مطابقی که است تو منه دیگه یک است طرفی چیزا تو اون گیار اینجا دوگانیگیت است، یک طرفش که است عقل، دیگه طرفش د زبان اقبال ما درو گمزدم، یک طرفش عقل است یک طرفش عشق است. عقل اینجا مطلب مو ساینس رو کست درو گبش میزنه، عشق را کست که مو درو گبش میزنه او که طرفی تو یارم گه مو عشق اصل خو منی یورپ قزنیه میستیسیزم که مو اصل ی خو د منی individual experience مو درو گبش میزنه ای کست ای خو منی اسلامیک دنیا ایخ بسیار کٹر روٹ تاریخ بسیار کلتا انتلیکچوال موومنت است. مثال طور پر شما او کسی که در پس پشت تون یار حافظ است، مثلا حافظ شیرازی که شما مگر یا دنوان صوفیا است تو چی قص شاعریا که مطلب د زبان شعر به شک است گب زده، لیکن مو کست در رومیر میگن امزو خاطر کست تو اون هیروای علامه اقبال کست چیز است حافظ است. امزو خاطر تو کسته که تعریفایش که من شاعره کسته که تعریف که من وقت که دوگانگیت عقل و عشق را که اقبال درو گپش میزنه و سپورت نه عقل عشق را کسته سپورت نه کسته دراماتایز من اور کسته دمنی چیزی کسته دیگه امزو خاطر کسته اقبال که تو اون یار مگی منی یورپ مردم از پشت رومانتیسیزم کسته درو گشتر اینچ کسته میتونه رومانتیسیزم کسته یک فیلد کلچرل اکسپیرینس دسته، لیکن منی مشرق کسته منی اسلامیک دنیا یک کامیاب کلچرل ایونت است. منی زی کسته مومین حافظ شیرازی است که مردم چه قص خوش دارن شما میگن مردم خود خبر اونایی که حافظ شیرازی رو گر نمیشناسم کم از کم به عنوان پال استعمال نشه از فال میگره پال ما گفتم از فال میگره دوباره عقبت خمونه مطلب تو یک تایپ عقیدت مردم قچسته شاعری رومیر کسته مردم کسته منیش میگن و یک کلان حسی مردم کسته لایف خور طرف از اینه شما میگن صوفیار کسته شما میگن دمنی انډیا خاص طور پر کسته کټر روټس در صوفیسیزم کسته منی افغانستان هم کسته منی سنټرل شام بده البته ایسا کسته کمزور شته ختم شته ولیده قصه کسته مو دوبارهش کبدی، لیکن منی انډیا خاص طور پر و منی پاکستان کسته ای صوفیا کسته اینا کسته بسیار روش منده و خاطر از که هندویزم کسته تقریبا سیمیلر کسته چیز داشتن اینا مطلب کلچرل گراوند کسته تیار بدن این سیویلایزیشنی که اینجا است یا این معاشره که است اینا برای عشق که است یا برای ایموشنل اکسپیکت انسان که است یا برای پرسنل اکسپیرینس انسان که است بسیار ریسپتیو معاشره، بسیار قبول کننده معاشره، یک معاشره که مطلب ایموشنل اکسپیکتر کسته بسیار بلیش کسته توجه میده، بسیار کسته بریشی چیز است انلایک چیز کسته بازمزی خاطر اقبال کسته ایمی چیز را کسته بسیار مضبوط میگیره، امیر کسته بسیار چیز امنه و اموتر که فرم مثال نیتشه است او کسته بریز خود کسته سوپرمین جورنه در مقابلش اقبال کسته مرد مومین را که میره بلیز اون مرد مومین هم کسته زیاد کانسپتی عشق کسته زیادتر بلیش کسته تاری است نسبت ده عقل کسته بازمزو خاطر تو منی شاعری اقبال کسته منی ازی کسته زیاد میگیره علاوه اقبال کسته ما نمیخوایم کسته مزید دوباره زی گب دیم البته اینجی گب کسته زیاد است ما صرف دنوان یک اشاره کسته اینجی کردم. خب دیگه ما کسته نمیگم که اقبال صحیح یا غلط ما خالی یک اشاره میدم یک گلیده تاپیک مو کسته دوباره بالکل گب زده میتونه دیتیل کسته. خب بزمین تر کسته شما مدرن چیز کسته ما میگن مثلا د دور ما شما خبرن که اشفاق احمد که ما مثلا منی درامای زور توخ کنه بعضم قصه است منی گواهش کسته تو توخ بعض قصه بابا منه مطلب کسته یک فردی که فر مثال کسته بابا مثلا صوفی مثلا کسته اونگه توخ اور مطلب کسته ایز
یک آدم که است پیش منه که او مطلب خود خدا تعلق داره و او که است عزیز که مثلا که است یک منه آلترناتیو یونیورس که است زندگی نه، یعنی مطلب از دیگه مردم که است عقل و شعور از نه که است بالتر است و چیز است و شما خبر هستن که منه دنیا اسلام که است صرف اینه که مثلا که است یک این مدرن اکسپریانس باشه، یعنی صرف دوری اقبال بده و یا فرمسال اشفاق احمد و ما پاکستانی چیزر دیگه دوستایی که سیمیلر کلچرل ریفرنس نداره فرمسال که است دوستایی که در ایران کټش ده فرمسال دوستایی که در افغانستان کټش ده دیگه ما از ناکسته معذرت میخوایم میتونه کلچرل ریفرنس از ناکسته دیگه باشه. به هر حال ما کسته یک مثالی صرف چیزر دادم از علامه اقبال دادم یا فرمسال اشفاق احمد دادم، این دیگه مطلب کلچرل ریفرنس پاکستان است. لیکن منی اسلامی دنیا کسته این دوگانگیتی عقل و عشق کسته صرف برای کامن صرف د منی یورپ نبوده بلکه این کسته یونیورسل است، یعنی منی مطلب منی پوری دنیا است، منی هر معاشره است، البته د مختلف ادوار کسته اکسپریانس ده. د عنوان مثال که است ما مسلمانان میرم چرکیال ما میخوایم یک جنرالایز کنم برای زی دوستایی که سیمیلر کلچرل رفرنس نداره، برای دوستایی که قد پاکستان کټشته دیگه برای بزو دوستا که است کامن باشه. شما میگن منی دنیای اسلام هم که است سیمیلر که است چیزا میشه، یعنی وقتی که مثلا اسلام که است که اکسپند منا فرمسال از منی جزیره العرب که است برو بدرم شوی که است د منی زو تریټوري یا د منی زو زمینه موره که اونا که است تحت حاکمیت روم بوده یا تحت حاکمیت امپراتوری ایران که است که منی زو بوده دیگه. شما خبر هستین که اینا که است اینج قد نو ایدیاز ما و خاص طور پر ایدیایی که از گریک فلسفرز که است د منیز نبوده، یونانی فلسفرز که است فلسفه های یونانی که است منیز بوده دیگه. وقتی که مثلا یک بلوک اسلامی دنیا که است اینا قبول مونه و اینا که است اسلامیک تاتس که است یا اسلامیک سوچ یا فکر که است بسیار که است وسیع مونه. بس در مقابل ازی شما میگن که یک ریاکشنری فورس که است دیگه او ریاکشنری فورس که است شما میگن که در صورت امام غزالی ما یا فرمسال ابن تیمیه که دیگه اینا که است در زی صورت که است اینا ما اینا که است مطلب فلسفه که است کندیم منه یا در ساده زبان که است در زو دور که است مگفته فرمسال که است یک طریقت است، یک طریقه شریعت است یا فرمسال طریقت که است صوفیزم که است مگفش میزنه که تمام اقبال که است زیاد چیز یعنی عشق که است و دیگه طرف که است شریعت یعنی عقل. شریعت فرمسال که است میتر که مثلا لاز است تو استریکت تو منی که چطور اینترپریتیشن قرآن است، چطور اینترپریتیشن حدیث است استریکت دیگه که است در مطابق که است معاشره که است عمل کن، یعنی دوگانگیتی عقل و عشق که است من اسلامیک دنیا هم که است ای آماده دیگه او که است نه صرف د زو دوری گینه اسلام بوده بلکه دوری جدیدم که است شما میگن، یعنی فرمسال یک دور است که ما میگن که مطلب یونانی لیتریچر یا یونانی فلسفه که من اسلام ما بزو ریاکشن که است بریزو خلاف از ما بس یک دفعه دیگه که است شما میگن د دور از ما وقتی که مثلا مغرب که است ترقینه اندستریالایزیشن که من مغرب ما دیگه ای اکسپریانس مسلمانا قد اکسپریانس وسترنرز که است مختلفه. هم تک ما گفتم من وست که است رومانتیسیزم که است یک د عنوان یک ریاکشن که است ما د مقابل زی، لیکن د منی اسلامیک دنیای ما کی احساس ما که ارمو پس منده مغرب که است پیش رفته دیگه اینچ که است یک ریاکشن دیگه که است اینچ که ما دیگه شما میگن که است در عنوان مثال که طور پر یه افغانی و یا فر مثال اخوانیزم و یا فر مثال که است شما علامه اقبال را دیگه اینی مطلب یک یا فر مثال که است در دوری چیزه که است کی سپیسیفیک تو ایران است امام خمینی وری آدم که است ما انتوخ مطلب اینا که است ریاکشنی است که در مقابل چیز ما دیگه نه مثلا ما کی گبی امام خمینی که ما گبش زدم شما خبر هستین که فر مثال شاه کوشش کنه که مثلا اسلام را که است مدرن اسلام بخشش باشه، ما اسلام گفتم ایران را که است بخواست مدرنایز کنه دیگه در مقابل زو که است تو من کی علما که است در منیزی ما خاص طور پر در رهبری ما خمینی که است و سیستم را که است منیزی چپا منه و امی سیمیلر اکسپریانس که شما من افغانستان میگن فرم سال دوری امان الله که است که او میخواست مطلب کم افغانستان مدرنایز کنه دیگه شما میگن که مولا که است بغاوت نو
و یک دور مای منی افغانستان که است فرم سال تمام از کانسپت که است ریجکت میشه د منی ازو که است شما جنگ جدل تاریخ خبر است و همون تر که است د فاست فورورد که است وقت که سوویت یونین د منی ازی علاقه که است دامیننت میشه و کوشش نکرد د منی افغانستان که است یک کمونیست یا فرم سال که است کانسپت که بیره خوشمو خبرن که است ریشنل دیگه مطلب نه دوام کد کمونیست کی سیستم از مو که است ساینتیفیک به هر حال ولی د دیبیت است مقصد که بز مسته که اینا میخواست یک نو معاشره که است من افغانستان باید میگن که است در مقابل از یک فورس دیگه ما در نام مجاهدین که است که اونا که است یک ریاکشنری فورس که است در اینجا یا فرض مثال امریکایی که اینجا ما میخواد چیزا کنه شما بعض اینجا میگن که اینجا افغانا که است اینجا جنگ و جخشور و ملایت که است اینجا مطلب دو نو کانسپت که است اینجا ما دیگه فرم مثال که است اونا گبی افغانیت که است میزنه چرا که اینجا مثلا امریکایی که مادت ما نمیگم که مثلا اونا واقعی جمهوریت را در زو ترو سنس که است میخواست پیاده کنه لیکن به هر حال یک ترقی بود یک پیشرفت که بود شما در مقابلش میگن که مثلا که است اینجا گبی افغانیت که است برو گبی افغانیت که است برو بدن میشه یعنی که است چیکار است که یک ریاکشنری فورس در مقابلی چیزا که است دیگه هر جای منی هر معاشره من تر که گفتم یک یونیورسال چیز است یعنی شما منی هر معاشره انسانی که است میگن چای که مغرب چای که مشرق است و حتی که مثلا که است موچر که اینجا مشرق و مغرب که مو گپش میزنیم و بیسیکلی دنیا اسلام رو گپ میزنیم مو یک کټه حصے دنیا که است موزغول ممنه فرض مثال که است افریقا که است مو گپش میزنیم لیتین امریکا که است مو گپش دی یا فرض مثال که است مو چاینا اور گپ دی که است مو ژاپن گپش دی یا لاوس که است گپش دی یا ویتنام گپش مو که است دی دیگه مثلا که است مشرقی ایشیا که است مو که است گپش دی یا سنترال ایشیا که است گپش دی دیگه تو تمام از این معاشره که است این سیمیلر چیزا که است دمنیش مای که فرم سال اگر یک دفعه که معاشره که یک ترقی که بونه بنیاد از ترقی میتونه ایدیاز نو ایدیاز باشه بنیاد از ترقی میتونه نو تکنولوژی باشه دیگه وقتی که معاشره پروگرس نه بس مردمای یک کلانی سی مردمای ترفیل نکیارونه یک گلوک چیز که است لاس کدن بازو کانسپت ناستلژیا که است مای ناستلژیا اینی مطلب تو پاست ایدیالایزد گولدن ایج که است تو د انوان گولدن ایج پیش و کوشش نکه است که تو طرف از بوری د انوان یک ریاکشنری که است فورس و د منی افغانستان که است شما کی میگن که اسلامیت خور ما کانسپت زدم که مطلب دو دفعه ما دیگه دفعه د دوره مان لامت دیگه طرف از ریاکشنری فورس که اگینست کمونیسم که است مات لیکن جدید فارمش که شما درو دینوانی طالبان که میگن کامبینیشنی دو چیز که است کامبینیشن اسلام و کامبینیشن افغانیت که شما دروش میگن این اردوش ناستلژیا است ناستلژیک چیز است می تر که ما گفتم چرا که مطلب د اینجی د منی افغانستان خو اندستریال ریولوشن خو نه ماده صنعتی انقلاب خو نه ماده ساینسی انقلاب خو نه ماده اینجا صرف که است یک پولیټیکل چینج که است ماده سیاسی چینج که است د منی افغانستان که ریاکشن همیشه که است اردوش که است سیاسی چینج صرف چیز است که فرض مثال تو اینج که است مگر ریزه دیگه مردم که است بغیر حقوق که است دیگه مردم که است بغیر مذهب حنفی که است دیگه فقه اسلام که است هم بغیر پشتو که است دیگه زبان هم که است دیگه مردم هم که است اینج که است حق و حقوق داشته باشه برابر معاشره باز اینج که است چیکار بشه که مثلا از لحاظ سیاسی پروگرس است از لحاظ سیاسی پیشرفت است دیگه ای که است برای حقوق است نفسیاتی طور پر قابل قبول نی است و او که است دینوانی و ای پروگرس که است اونا د زنام زو خاطر ناستلژیک میشه د دوری پاست که است مبوری د دوری پاست که است که اونجی توتالی دیکتاتورشیپ یا غوست به شک که است مذهبی است به شک چیز است باز این که است مزو خاطر که است مومینگن این که است دو چیز که است یک جای که میشه قومیت و زونا که است ور چیکار میگه افغانیت است به شکلی که است افغانیت که است یک رجعت پسند فورس است که اگینست پروگرس که است اینجا ماده بعض مردم که است ور چیکار ریشنالایز دم یاری افغانیت که است یک سیتی اتیکس است سیتی اخلاقیات است ای سی کلچر نه ای اخلاقیات نی کلچر نی است ای که است یک پولیټیکل رجعت پسندی است که فرض مثال که است د دمی رای پروگرس که است ماده ایز ریاکشن که است ماده هم تک ما تماش مور که است مثالش دادم دیگه این چی که است اینی کامبینیشن ما در نظر از مامات که مطلب یک ریزه اکسپلینیشن دیگه برای دوست است اوپن سوال است اونا که است مزید رو اوپن میتونه میتونه دباریزی که است مزید گپ دی مزید ویدیو که است جوړ کنی مونه می خاص بلی ټاپیک امروز نه که است پس کنی خب ما مثال دادم من پاکستان مثال دادم کم مثال من ایران دادم کم مثال از اسلامی دنیا دادم کم مثال که است من چیز دادم اینال که است مو برای ازرق که است مای دیگه نال مو من معاشره ازرق که متوقع
تقریبا در نظر از ما کسته امو ناستلژیا هست درباره پاست کسته لیکن مو میگن که من زو یگو اینتלקچوال ریسپانس کسته نیست کم سے کم از پیش چیم از ما تیر نشته یا ما کسته ایره میس کدم صرف ما کسته ایره دینوانی یک غزل کسته دینوانی چیزه کسته صرف میگن داو سرخوش که یک دانه غزل کسته خانده شما خبر است نیز کلچرل رفرنس کسته ما پیش ما پر غزل دیادم نیست ما صرف برای اشاره کسته مگم که مگمو یاد شی بخیر مو وقتا که خانه گلی بود امیتر مگم خیال از ما کسته چای و صندلی بود something مطلب کسته قریبا امزی کسته یعنی مقصد از من کسته که ما و شعر کسته برش بخوانم شما گانر کسته غزل زیاد بهتر از ما که خبرین لیکن صرف دینوانی کلچرل رفرنس کسته مگم که صرف ما ده حد داو سرخوش کسته وش کدم لیکن اگر شما تو منین یک کامن اکسپریانس از ما است نیست که مطلب صرف یک غزل است نه واقعا کسته یک کامن اکسپریانس است شما و صرف ده حد ازرم کسته محدود نه شما در سوشال میدیا هم کسته میگن بعض اوقات مردم کسته سریزی فوتوار کسته جای کی کسته کورن فوتوار جای کی جمع و اور کسته ناستالژیک میشه و کسته نه برای پاست کسته میسمونه نه شما خبر استن دیگه اونجا میگم مود درخت کسته یک رسی اوزو مقدمه نیز کسته گاز کسته مو خورد یا فرم سال مو توپچو بازی مکدی یا فرم سال مو ساکر کسته یا فوتبال کسته مو بازی مکدی پوتلی کسته بازی مکدی یا ټایر کسته لول مددی بازی مکدی یا دخترو مگمو کسته ارسی گوډی مکدی نه دیگه گینه زمانہ کسته باز مو حتی که جدید دور کسته مردم کسته پچزایش کسته میسمونه گینه تی وی سیاه و سفید خر کسته منیز کسته نشو اومده یا فرم سال اول نه گیمای کسته نشو اومده یا فرم سال دیگه شما خبر استن که پیسه را کسته گینه فود کسته باز مردم همسایه دریای گینه کسته میسمونه رزگیخ کسته میسمونه منیزو کسته باز مگیاری کسته در دوری از مو کسته ما بچای که در دور تکنولوژی کسته پیدا شده تکنولوژی مختص ما انفورمیشن تکنولوژی است دیگه اینا هیچ چیزا کسته میسمونه یک لوگی او رزگی از مو کسته رزگی نداره این یک تایپ ناستالژیا است در بریزی لیکن یک کسته کامن آدم کسته اکسپریانس است ما دوباره طرف امزو ټاپک خوایم که فلسفه هم که است طور اصل سوالای کامن سوال است کامن اوریدی سوال است و یوز که من برای جواب ازو کسته و هم کسته کامن سنسر کسته استعمال دیگه توقنی منی معاشری آزری کسته اینچ کسته یک مطلب عام آدم سوالا خمونه ای چیزار خمونه یک ناستلژیا داره لیکن مو یک کلچرل ریسپانس کی او ده حد آرت باید ده حد فلسفه باید ده حد ادب باید ده حد لیتریچر باید مو کسته از غول میسینگ است کم از کم پیش چی مزمک کسته تیر نشده یا ما شاید بی خبر هستم اگر دوستا خبر است اگر دوزی مطالعه است ما خوشحال میشم شما مرا اینترودیوس کنید ما خوشحال میشم اگر وجود داره گوه چیز که ما خبر نیستم صرف بیخبری و غفلتی از ما است یا نادانی از ما است لیکن وجود داره کم از کم تا ما که دزو خبر از غول کسته میسینگ است و اینوی مکسته مقصد از ویدیو است یار که یک چیز که کامن است دیگه او کسته باید اینتלקچوال کسته است نه پس کنه کم زحمت بکشه کاری فکری کسته کم زور زحمت خو میخواه دیگه تو از منیزو کس از دلزو باید ادب تخلیق شنه از ریسپانس کسته لیتریچر و ادب و آرت و فلسفه کسته که از منیزو از دلزو که برو بدم شه اونو کسته معاشره تر پویانه او کسته معاشره تر کلچر کسته بنیاش ما بیشک او که یک فیل کلچرل اکسپیرینس باشم در که دمانه یوروپ بود لیکن او کسته چکار نه که معاشره کسته کم از کم پیش مبره کم از کم معاشره آزره کسته برای آزره کسته ما گپ شمزم کسته معاشره پیش مبره خب دیگه ایسا کسته ما میخواستم بگم و کسته بسیار اهم است ای است که ما کسته واپس مجبوری طرف فروید باری کسته دیگه اینال مطلب ما شما رو وعده کرده بودم که وقتی که یک چیزا مایه مثلا کسته یک رومانتیسیزم که مایه از ریاکشن برای پروگرس اگینست پروگرس که بنیادش کسته ساینس و تکنولوژی که بده دیگه برای بازو کسته یک سوال پیدا نیست یک دوگانیگیتی عقل و عشق کسته منیزی مایه دیگه از منیزی کسته فروید کسته هم کلو کسته متاثر میشده از رومانتیسیزم بلکه ایتر بگه که فروید کسته اکسپت نه خب ما کسته نال دوباره کسته طرف کتاب مایم از رفرنس تاکي مطلب ما کسته چیزا کسته صحیح رفرنس بریز بیدم مطابق از کتاب کسته دیگه فروید کسته شما خبر هستین که او خود خو مطلب ده فریبرگ کسته پیدا شده در 1856 بازی کسته برای خاندو کسته برای مدیسن ویانا موره باز وقتی که مثلا از ود پاریس کسته وقتی که در پاریس کسته چیزا میکرده مدیکل کسته مدیکل استودنت بود دیگه این چی کسته هیچ کار نشه که مثلا کسته قد یک
دکتری فرانسیسی کسته د نامی چارکوت کسته برابر میشه دیگه چارکوت کسته چیکار میکنه که پیشنتایی که مطلب هیستریکل پرالیسیس کسته داشته هیستریا خوشمو خودشم خبر استن که ناجور کسته عقل شکسته نیست و کسته جنگ مونه جخشور نه خود خورتاب مونه میخه عادبلی دیگه کسته حمله نه دزی عامو کسته عام طور پر کسته جین گرفتگی مگه دزی بان ازرگی کسته اینج دیگه خود زور خنده کو مطلب کسته امو حساب کنم ریشنلی سی مایند شکسته یا فرض مثال عقل شکسته که انسان را که سیویلایزد نگاه انسان را که مستن کسته چیزی که نگاه مونه فرض مثال کسته مؤدب که نگاه یا فرض مثال د عام طور پر یک سنسیبل آدم که جور نه خو عقل است که کنترل نه دیگه موضوع خاطر وقتی که عقل از قول که پس میشه تا که اصل ایموشنز که خالص ایموشنز کسته او دیگه هیستریکال است دیگه در نظر از مو کسته او خب معلوم نمیشه که خندانه بلی هر چیز کسته فالتو یا فرض مثال کسته سوختم شو جنگ نه فساد نه و چیزا مونه دیگه او هیستریکال پرالیسیس که مردم کسته منیج دسته دیگه چارکوت کی بوده چارکوت کسته کوشش میکنه که ایره کسته قد هیپنوتیزم کسته او چیزا کنه دیگه فروید کسته اینجا بسیار متاثر میشه فروید میگه که یار واقعا کسته مو کسته شاید یک تعلق هسته منی ذهن کسته یا منی مایند کسته یا منی دماغ خیر برین کسته من درو گپش نمیزدم یک تعلق کسته قد ذهن کسته قد مایند و بادی کسته دیگه ای کسته چیکار نه وقتی که فروید کوشش نکرد می تعلق هم زیاد دور کسته پیدا کنه و از مریضی کسته فروید کسته یک بسیار دو اهم سوال کسته بسیار یک دو کانتریبیوشن که در بنیادی چیزا کسته د ذهن زو کسته ما دیگه مزو خاطر ما کتاب رو گرفتم که مطلب ما صحیح رفرنس کسته بیدم دوباره ایزی سوالا کسته چرکیو در نظر ما اهم موضوع ما میخواستم صرف کسته دوستاره ایده نگم از صرف د بنیاد یادداشت از خود نگم دیگه مزو خاطر ما میخواستم خودی کتاب رو اکچوال کسته بگیرم دیگه مثلا این کسته مگه اولین ترین دریافتی که مثلا فروید داشتی بود که مو میتونی سایکولوژیکل مسائل را کسته حل کنی قد چیز صرف قد وردز کسته یعنی علاج طریقه علاج کسته صرف قد لفظ یعنی فرض مثال گو آدم که یک نفسیاتی مسئله داره تو کسته قد زومیشنی گفتگو نی توی گفتگو کسته تو کوشنی علاج کنی د غول مدیسن نی د غول مدیسن نی دوائی نی صرف کسته تو د زور گفتگو کسته چرکی یک تعلقی ذهن نه مطلب تر نشو مده قد باڑی که فرض مثال اگر یار یک نفسیاتی مسئله است اگر تو د زور ورد کسته صرف د زور لفظ کسته تو د زور گفتگو میتونی کسته حل کنی مسئله زور که امپروو کنی سایکولوژیکل مسئله زور کسته خب بسیار یک طاقتور چیزه یعنی لفظ کسته د عنوان دوائی گفتگو کسته د عنوان دوا خود ازی کسته یک بسیار کلانترین دریافت بود که مطلب برای فروید بود دیگه سیش کسته و دومنه چیزیشی بود که یار ایدیاز خیالات که مادره اینا کسته میتونه کسته نه چیزا کسته این میتونه کسته علاج یک بلوک فیزیکال ایلنسی کنه یعنی مثلا کسته وقتی تو مثلا ما مدرن مدیسن که بودرو گپش میزنی مگه یار اگر تو که ناجوری داری خود لازمی است که یگو فیزیولوژیکال مسئله است نه یگو خرابی است دمنی اکچوال فیزیکس تو کسته اکچوال ارگنز تو یگو سیلز تو کار نمونه یا فرض مثال یگو چیز کم است دبنیش کسته یگو کمپاوند کسته د انوان فرض مثال یگو کمبود یگو ارگانیک کمپاوند منی جاند کسته نی است یا فرض مثال کسته اضافه شی است نه یا فرض مثال ارگان تو رسای پرودوس نمونه یا کم مونه یا فرض مثال ارگان تو گو پارتی دمیج است یا فرض مثال دیگه تو کنو باز اونا کسته کوشش کسته اور زیری دوائی کسته یا فرض مثال کسته دروی سرجری کسته اور چیزا کنینی فیزیکال طریقه در برای فیزیکال ناجوریا کسته باز فروید گفت یار اینچ کسته میتونه ایدیاز کسته خیالات هم کسته میتونه کسته بنیاد فیزیکال ناجوریا کسته بنیاد شونه ما دوباره بسیار خوب مثالات دارم لیکن اگر ما بگم ویدیو آلریدی دوردراز شده کسته موست تاپیک کسته کلو دور ماشه اگر ان شاء الله د فیوچر گو چیزا شد ما کسته دوباره میتونه توتال یک علیده ویدیو کسته جور کنم به هر حال این دو کانسپت ازی کسته بسیار طاقتور است که ایدیاز خیالات یا الفاظ کسته یا صرف گفتگو کسته میتونه سایکولوژیکل مسئله یا حتی که فیزیکل ناجوری کسته حل کن بزمزی خاطر این کسته
بنیادی کانسپت کسته برای فروید کسته جور میشه که کسته د بنیاد زو کسته طریقه علاج خور کسته مونه دیگه مریضای خور کسته و علاج میکنه و نه صرف کسته مریضای خور علاج مونه بلکه از دی لذی کسته یک دو کانسپت دیگه فروید کسته که ایمپورتنت است دیگه ما شمار گفتم که مقصد از این ویدیو نه که ما تا شمار سگمون فروید پڑاو کن مقصد از ماست که ما درو میگم توخ کو مو یک رومانتیسیزم داشته بزنال فروید کسته چطور کسته اور کوشش نکی حل کنم اون مسئله را اصل مو کسته که دوباره زو ټاپک کسته مای کسته مرکم کسته کم از خاطر یک ریزه بیکگراند ضروری بود که ما بگم که مطلب فروید چطور از پروسس تیر میشه تا که مطلب کسته د نازو کسته میرسه بس فروید کسته اینجی چیکار نکی میگه یاره دیگه اینجی کسته باید وقت که اگر مو بخوای چیزا کنی اگر مو بخوای که یک تکنیکل جواب بدی یک ساینتیفیک جواب بدی یک ساینس کسته جور کنی صرف مثلا خیال نباشه یک چیزا نباشه چرا که ما گفتم رومانتیسیزم که اینجا بود یا فرمسال رومانتیکس موومنت که دمنیز بودم گفت یار این مسئله مسائل که جور کده مسئله مسائل از خاطری ریشنل مایند است از لحاظ عقل است او کسته ساینس است این اندستری است این تکنولوژی است که لایف انسان هر کسته ان هپی جور کده این چیزا جور کده دیگه علمو باید کسته طرف ایموشنز کسته بوری بس برای فروید کسته اینجا امپورتنت نه اینی چیزا کسته دیگه فروید کسته چرکی خد ناجورا دیل نه و ناجورا کسته عقل والا سیش کسته کمزور است نوش کسته ایموشنز ملیز نه کسته زور هیستریکل که موشی دیونه که موشی در دیگه زبان مجنون که موشی جنون که دمن انسان مای خونج ایموشنز که درو غلب امره بزبزی خاطر برایزی که مثلا اون گدیار تو که توی ای چیزار کسته تو میدانه زیره ایدیاز کسته یا زیره ورد کسته توی را علاج کنی مطلب یک طریقه کسته بس از دیل از اون یار اگر ما میخوایم ساینتیفیک جور کنم خب منی ساینس کسته تو باید چیکار کنی که تو از ماشین کسته هر چیز را از ماشین کسته تو کنی از مکانیزم کسته تو کنی از یک پروسس کسته تو کنی دیگه طرف تو نمیتونی که هر چیز کسته تید باشه هر جایی کسته تو باید یک ارگنایزد ایده جور کنی دینوان یک سیستم کسته تو برای جور کنی بس همزی خاطر فروید کسته کوشش نکیار مایند را کسته برای یک سیستم کسته برای جور کنه خب او سیستم کسته چطور ما بازو سیستمی تر ما که فروید میگه یار اینج کسته دماغ کسته اینج کسته یک چند کاتگوری داره یک چند لیول داره یا کسته کانشیس مایند است عقل کی موشی رو میگی که کسته کوشش نکی مطلب تو را سنسیبل آدم جور کنه و کوشش نه تو را سیویلایزد آدم جور کنه لیکن اندرلاینگ ازی کسته یک دماغ دیگه است یک برین خیر نبگم یک مایند دیگه است یک ذهن دیگه است او ذهن کسته انکانشیس مایند است که کسته کونه او کسته اوریجینال او ارگانیک است او نیچرال است او کسته چیکار نه این حصه دماغ کسته دی همیشه کسته از پشت لذت کسته میگشته دیگه همزو خاطر ما یک کتاب را کسته برایشم کسته چیزا کردم که ما مطلب اکچوال لفظ زیر کسته ما برایشم کسته بگم دیگه او کسته اکچوال لفظ که اینجا کسته برایزی فروید کسته برایزو چیزا منه او میگه پلیجر پرینسپل دیگه فروید کسته پلیجر پرینسپل برایز دیولپ نکی یاری انکانشیس مایند از مو او کسته صرف میخواه ایمیدیت یعنی فوری گریتیچود کسته بیگره پلیجر کسته از پشت پلیجر از پشت لذت کسته او در صورت خوردو دیگه مثلا کسته شما تمامیشم قد خوردو استرگل کردین دیگه پیش چیم آیس کریم ماده باشه بگی یار ما درو بخوایم شوگر لیول خور کنترل کنیم یا فرمسال میخوایم وزن می اضافه کنیم لیکن اینجا آیس کریم است دل تو آیس کریم میخواد دل که فرمسال شیرینی میخواد که از پیش دیگه دکان کبابی تیرش بویش تیرش یار ما میخوایم وزن کم کنیم اینجا بوی کباب است دیگه تو چیزا تو عقل تو درو جنگ یار نخر وزن تو درو زیاد میشه فرمسال تو ناجوری تو میده شوگر برای تو بده روغن رو کسته برای تو بده است لیکن اون چی کسته تو مور که اونستونه که منی روغن کسته هر چیز هر سرخ نه خامخا دیگه و سویت چیزا که تو میخری شیرین چیزا میخری یا فرمسال کسته او چیزایی که فرمسال مرغان غذا که مو اردو میگی دیگه اینا کسته نقصان ده لیکن دیگه جنگ دیگه منی انسان کسته جنگ انکانشیس سی تو کسته گریتیچود میخواد او دغه می وزن تو نیه او دغه می هلت تو نیه او دغه می زینی که مثلا کسته کاست چیز او خالی مگمار بیدی که ما بو کسته گریتیچود کن و صرف ده دی خوراک نیست بزمی تر کسته فرویدش مو خودم خبر استن منی کلچرز مو کم سخت ده باریز گبزدو لیکن ما گب مزدم چرکی ټاپیک شسته دی او دیگه سیش کسته سکس است او هم کسته طرف لذت پسندی جنسیت است دیگه انجام کسته فروید کسته خب بس فروید وقتی که دو کانشس که میگره بزو کسته کم کانکولوژی
کانکلوژن که او میگیره دل از کانسپتی که به درمونه او کست بسیار کانترادیکتری است. دیگه تو کن وقتی که تو میگه خو ای که مایند است بازی مایند کست چطور دیولپ میشه. نکست لاجیکال کوئسچن وقتی که تو چطور دیولپ میشه خو لازمیه انسان که دیولپ میشه خاص طفولیت ما دیگه تو طفل است پیدا که میشه نوزادی طفلی دیگه تو یک بچگی تیر میشه نو عمری است جوانی است نیم عمری است پیری است دیگه اون که خوازی دورانه کست انسان چطور تیر میشه بس تو لازمی کست که از طفولیت کست شروع نی از نوزادی کست تو شروع نی بزوم گیاره گری دماغ انسان کست برین همیشه است انکانشس مایند انسان همیشه است و او میخه بس نونوها کست چطور منه خود خبر نونوها کست از پشت خوراک میگشته بزو خو سکس هم خو یک سی لذت است بس اینی است کست کلو کنتروورشیال است چرا که او کست سکس کست یا جنسیت کست برای نونوم کست مبره بس دیگه مزه تاپیک شما خبر استن شما میتن تفصیل کن معنی میخوان دوباره کس زیاد گپ دیم فرم سال کست موضوع بله تاپیک کست کلو دور مشی و او علیده تاپیک میتن باشه لیکن ما درو کنتروورشیل چه میگم ما میگم که مثلا فروید اس کجا ماه وقتی که میگه یار ما برین سکور سیستم خب بازی میگه یار دیگه خو باید تو دینوان ماشین کست تو جور کن بازو میگه یار دماغ انسان کست ذهن انسان کست این بالکل مثل پرشر کوکر وری است دیگه شما خبر هستین که دیگ بخار که مشرم که من دیگ بخارش که چقدر پرشر بیلد میشه چیزا میشه میگه یک است ام انکانشس مایند انسان کست یک پلیجر درایو داره یک پلیجر پرینسپل داره که کست میخوای کست هر خالص پشت لذت کست گشتریه و ریشنلی سیتو عقل تو کست کوشنبل زو کست کنترل کنه سنسیبل ویل شده د اکسپټیبل لیمیت بل د دایره اخلاق بل د دایره کلچر کست بل کلچرلی اکسپټیبل لیمیت کست شرکست بل دیگه مزه خاطر اینج کست اینج دو پرزه داره این ماشین که ما میگن این مایند که ما میگن دو پرزه داره یک پرزهش رنگ دیگ بخار جوش خورده که در برو بدر کنه چیزی کست می پرشر کسته پرشر کسته ریلیز کنه و میخواد دیسچارج و میگه یک سایکیک انرژی کسته یک نفسیاتی انرژی کسته پشت پلیزر کسته گشتره و میخواد ای کسته یه انرژی خود دیسچارج کنه یا انرژی خود کسته خارج کنه یا ساتیسفای کنه د دیگه زبان کسته بس د مقابل ازو کسته یک عقل است که اون کسته اونگه ترموستیت کسته شما خبر هستین که او کسته چکار نکی تمپریچر کسته مینتین نه یا پرشر کسته مینتین دیگه او عقل کسته میگه نه اینج کسته کلچر مذهب اقدار اخلاقیات بریست یک لیمیتش ده هم د معاملې خوراک هم د معاملې جنس کسته تو یک لیمیتش ده تو باید انزی لیمیت کسته تو کراس نکنی یعنی چیز کسته اکسپټیبل ازو تو کراس کنو کسته بد معلوم میشه انسنسیبل معلوم میشه جرم حساب میشه گناه حساب میشه به هر حال هر زبان است دیگه موضوع خاطر میگه این ماشین مایند کسته مثل یک ماشین ور کسته د زبان فروید کسته ای کار خب تاپیک از مو کسته فروید نیست لیکن واش مرخال درو مگم بعد از جنگ جهانی اول که مشه منیزو که یک بلوک مردما کسته که کشته میشه فروید میگه اینج کسته زما انکانشس کسته صرف پلیجر پرینسپل نداره صرف کسته یک دیگ بخار کسته صرف یه پشت پلیجر نمیگشته بلکه یک کسته درایو تو کیلم داره چرا که انسان پریدیتره دیگه انسان کسته شکار از تمام کلانترین شکاری من دنیا انسان است که تمام جانورات کسته شکار کرد شکار نه انکلودینگ خود انسان را کسته دیگه مزو خاطر او کسته منیزو کسته انکلود نمیگه اینچ کسته انسان دو چیز کسته درایو دن کانشس شی یک است برای پلیجر برای لذت یک است برای کشتو تمام کسته کشتو کسته کلو خوشی مای دیگه مزو خاطر کسته اینی دو حصه کسته ای فروید کسته دوباره ایزی کسته از این نتیجه میرسه خب تاپیک از ما کسته فروید نبود ما کسته استاپ منم مزید کسته برای فروید کسته قبل نمیزدم لیکن ما خالی اصل مقصدی ویدیو ای بود تو کمستن کسته یک پروگرس ما یک ترقی ما تروی ساينس کسته دیگه کسته منی معاشره کسته لایف مردمار چینج نه هر اسپکت لایف کسته چینج نه بس این کسته یک ریاکشنری فورس کسته ما در صورت آرت کسته در صورت لیتریچر کسته در صورت فلسفه کسته که کسته ما تمامیش کمبایند کسته رومانتیسیزم مگی بازی رومانتیسیزم کسته مگی یار مردمان ناخوش است بس برای زی که جواب شی بده یک دنمزی آدمایی که رومانتیسیزم متاثر بود او کوشش نه تو ساینتیفیک جواب بده برایش یک جواب بده اصل اینی موضوع است ما از خاطر فرایدر کسته اینجا دغول آوردم دیگه تو کو مو هم کسته برای از مو چیز منیزی چیز پیغامه تمام از این ویدیو کسته سمریش که ما بگم مطلب آخری سبخش کسته یا مورال ایزی استوری کسته ما بگیم مورال استوری است که اگر فرمسال منی معاشره از مو که یک
ترقی که در آماده فر مثال ترقی بیشک اندستریال نیست، بیشک ساینتیفیک نیست، بیشک فلسفیکال نیست، لیکن زندگی از مر خود چنج کردن. سلفون شما کسته در میگن شکایت چرا تمام روز شما کسته ولی سوشال میدیا در میگن خاص طور پر اراوند خاتونو است دیگه شما میگن علما هم کسته گپ میزنن، احمد هم کسته دربارش گپ میزنن که یار خاتونو کسته به حیا شد، خاتونو دیس از مرافت رفت اولتا از گیر از مرافت رفت دیگه شما درو میگن کسته اینج مردما کسته یک ریاکشنری فورس است درو، لیکن این کسته درو ترنسلیت نمیشه منی فلسفه، این درو ترنسلیت نمیشه دمنی آرت، این درو ترنسلیت نمیشه دمنی لیتریچر. اینی کسته اینجی اهم پیغام نیست که تو باید اینجی کسته کار کردنی است. اگر ما میخوایم معاشرزم پیشنه باید برای کارش نه باید و شما فراید وری آدم که بستم یار جواب از این چیز است، حل چطور است دیگه او کسته کوشش یک ساینتیفیک حل هم کسته یک کسته نیست که مطلب تو صرف بگی دندا بگیره این ترکان مطلب تو یک پروسس رم کسته دوبارهش بگی یک مکانیزم را کسته دوبارهش بگی یک ساینتیفیک کوشش نه جواب هم کسته از دل زو بدرشن یک فلسفیانه جواب کسته از قول برو کسته برایش بدرشن. امید نم که ما کسته دوستا کسته برایشم رسنده باشیم این پیغام را که فلسفه دوباره مگم everyday سوال است، سوال از مور میگن ترقی که پروگرس میشه، لایف تو که چنج میشه، ناستالژی که تو دوره پاست داره تو یک ناستالژی دیگه کسته از را ما میگم کم گپ خور کسته پس بخشش باشه ویدیو دراز شما میشه پیشی مردمایی که کم عمرش رسیده شما شیشته باشین مگه یار یک زمان کویته کسته ناستالژی کویته کسته دوارش مگه یار زمان کویته کسته تر بود که یک دنه اوغو کسته یک دنه بیگانه کسته طرف لمدار رود کسته مادر امتر چرکی موج بدماشا داشته شش مو قصار شندین دیگه مو فلانی بدماش داشته فلانی بدماش داشته و اون ناستالژیک کسته و ما شندم دیگه استوریار دیگه بزرگم گیاری و زمان بدماشا از موم کسته صرف مرافت از محله بیرو بدماشی میکرد. فر مثال اگر دوزی میکرد بیرو میکرد، اگر بدماشی میکرد، جنگ میکرد، فساد میکرد، از محله بیرو اینی مطلب منی شهر منی بازار منی علاقه دیگه قوام کسته اونج میکرد، لیکن منی علاقه خود خدمت سرشتا بود، سرتاگ میگرفت، بالکل عاجز کسته انسان بود. مطلب از خود یک اخلاقیات داشتن، مثلا کسته یک ناستالژیا کسته دیگه باز از طرز از نکسته کس دبنی علم دارود میاد، علم دارود مثلا کسته محفوظ بود و چیزا بود، لیکن مگه یال توخ که از رکسته در بدرشته دیگه الر کسر کارمونه بیسری است و وی است و بدماشا از موم کسته صرف ده حد محله است، مثلا کسته بله برار خو دنوان مثال کسته و نمگم که لازمی میتر باشه برای مله والا کسته یا فر مثال کسته دبله بچای قوم از خود کسته دیگه بلیز نکسته بدماشی که یا دوزی کنو دوزیم کسته خسگری کسته دمنی علاقه دمنی چیزی کنو یعنی یک گباسته که شما شاید شینده باشین کلو یعنی ناستالژیک میشه دوباره پاست کسته مردم سوال مون آمده ماست این چیزا من لیکن این چیز کسته دمنی لیتریچر نماده شما دوباره یگو دراما نمیگرن یگو خوب دراما واقعی شما کسته دوباره یزی کسته شما آرت کسته نمیگرن شما دوباره یزی شاعری و غزل و گانه کسته شما دوباره ازی نمیگرن شما دوباره ازی کسته فلسفه نمیگن فلسفیانه سوالا کسته نمیگرن دوباره ازی خوب مووی کسته شما نمیگرن دیگه نیم مثلا کسته یک چند جوابا بود دوستایی که اما واقعی ریفلکشن میخوای نظر میخوای شوق دارن که مثلا فلسفهش نی باز میگم پارت تایم کسته ما انکریج منم انلس که تو فول امیر کبیر باشی دیگه دوستار من برایشون سوالای داشتم برایش موضوع است گراوند است سوچ کن فکر کن اگر شوق داشتن امید دارم که مطلبی باز دوستار کسته انسپایر کرده باشه برای نوجوان دوستا کسته را کجا بوده باشه ویدیو کسته و تایم شب ضایع نشده باشه. تشکر دوستان.